بسم الله الرحمن الرحیم، اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. هر آن که جانب اهل خدا نگه دارد، خداش در همه حال از بلا نگه دارد. حدیث دوست نگویم مگر به حضرت دوست، که آشنا سخن آشنا نگه دارد. با درود و سلام و صلوات بر حضرت ختم مرتبت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم و اهل بیت پاک و مطهرشان، و سلام بر شما ساکنان دیار مهر و معنویت. به تماشای این برنامه خیلی خوش آمدید. سپاس از اینکه در کنار کانون گرم خانواده هادی تی وی را برای دیدن انتخاب کردید. با کمال امتنان و افتخار با برنامه به وقت بیداری به گونه زنده و مستقیم روبروی شما خوبان هستیم و در محضر عالم عامل جناب حجت الاسلام و المسلمین آقای استاد رمضانی، کارشناس امور دین. جناب استاد سلام بر شما، خیلی خوش آمدید. علیکم السلام و رحمت الله. بسم الله الرحمن الرحیم. بندم خدمت شما مجری محترم و همه بیننده های بسیار محترم و عزیز سلام عرض میکنم. علیکم السلام. از خداوند تعالی طلب میکنم که به همه ما بهترین توفیقات عنایت بفرمایید. الهی آمین. استاد خیلی ممنون از حضورتان، تشکر از اینکه وقت گذاشتین و در برنامه تشریف آوردید و ما هم خیلی خوشحالیم که افتخار تلمذ در محضرتان را داریم. بزرگواری. در جلسات گذشته که در خدمت شما بودیم، بحث ما حقوق زنان در سیره پیامبر بود. حقوق مادی زن را به بحث و بررسی گرفتیم. وقتی که سخن از امور مادی به میان میاد، ناخودآگاه ذهن آدم به سوی معنویت میره. اینی حتما وقتی یک کسی حق مادی داره، حقوق های معنوی هم داره. اگر لطف بکنید امشب پیرامون حقوق معنوی زن صحبت بکنید، خیلی لطف کردید. بسیار خوب. با توجه به این که فرصت برنامه محدود هست و عناوین مختلفی از حقوق زن انشالله قصد هست که بس بشه، حقوق اجتماعی، حقوق سیاسی، به اندازه‌ای که در جلسات قبل نسبت به حقوق مادی بس شد اکتفا میکنیم. در ارتباط با حقوق معنوی زن در سیره پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم، میتونیم یکی از حقوق معنوی زن را حق انتخاب و حق اختیار برشماریم. خیلی عالی. داستان بسیار زیبا خدمت شما عرض میکنم از سیره پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم، که در قالب این داستان به این حق معنوی به معنی انتخاب و آزادی، انتخاب و اختیار روشن شده. خب این داستان در کتاب های مختلف نقل شده که این جاریتن بکرن، یک دختر خانمی به پیش پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم مشرف شد. جاءت الی النبی صلی الله علیه و آله و سلم، فقالت، به پیامبر عرض کرد، ان ابی زوجنی من ابن اخ له، پدر من مرا به ازدواج پسر عمویم در آورده. خب و انا لهو کارهه، و من او را نمیپسندم. بله. پدرم بدون مشورت با من و جلب رضایت من مرا به عقد پسر عموی من در آورده، به عقد پسر برادر خودش به تعبیری. بله. و من ایر نمیپسندم. نظر شما چیه؟ قبول ندارم. بله. وجود مقدس پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم، فقال لها عجیزی ما صنع ابوک، تعدباً از باب ادب و احترام بپذیر اون کاری که پدر شما کرده و اجازه بده، مخالفت نکن. از باب تعدب و احترام به بزرگتر. فقالت لا رغبت لی فی ما صنع ابی، گفت من میل و رغبتی ندارم به این کاری که پدرم انجام داده. بله. میل و رغبت ندارم. آیا بازم واجبه که من بپذیرم؟ یا خیر. قال صلی الله علیه و آله و سلم فذهبی فنکحی من شئت. اگر این رقمه که رغبتی نداری، پس برو یک کسی که رغبت داری او را به عنوان همسر انتخاب بکن. حق اختیار و حق انتخاب برای تو هست. آفرین، داری. فقالت لا رغبت لی فی غیر ما صنع ابی،
وقتی این سخن را پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمودن، دختر این رقم بیان کرد که اتفاقا نسبت به انتخابی هم که پدرم کرده من رغبت هم دارم. بله، اینی که گفتم به خاطر یک نکته ای بود. بله، در موضوع دیگر روشن، موضوع دیگر روشن بشه، و الا من این کاری که کرده پسر عموی خود دوست دارم، ولی این صحبتی که من اول گفتم رغبت ندارم به این جهت بود که ولکن اردت ان اعلم الناس ان لیس للآباء فی امور بناتهن شیء. من خواستم به زنهای عالم بله این اعلام بکنم که ببینیم پیامبر ما این سخن را فرمودن که پدرها حق ندارن بدون جلب رضایت دخترانشان اونها را به عقد کسی در بیارن. بله، من در حقیقت این سؤال که از شما پرسیدم هدفم این نکته بود. خب از این نکته چند تا مطلب بسیار ناب استفاده میکنیم. یکی که در لسان گوهربار پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم صریحا آمد که اگر رغبتی نداری، بله، اختیار داری بری انتخاب دیگه داشته باشی، مجبور نیستی. پس حق انتخاب و اختیار پیامبر به این دختر دادن. بله، نکته دیگه اینه که صفا و صمیمیتی که پیامبر با پیروان خود داشتن، بله، یعنی در ازدواج مشورت می‌گرفتن، و شجاعت و دلیری زن که در امر ازدواج که یک زندگی تقریبا 50-60 سال عمر هست. بله، تا پایان عمر زندگی میکنه، یک توافق برای یک عمر زندگی. بله، کردن. نباید در اینجا به تعبیری یک شرم و حیای کاذب باشد. بله، وقتی یک دختر محترم علاقه به یک پسر نداره. بله، نمیگیم که او پسر انسان بدی هست، تحصیلات او ممکنه خوب باشه، وضع مالی او خوب باشه، ظاهر او خوب باشه، ولی دختر رغبتی به این نداره. خوب یا بد حالا دختر قبول نداره. بله، نباید ما اجبار بسازیم دختره، و دخترم باید این جرأت داشته باشه که بگه پدر جان، مادر جان، کمال احترام به خانواده‌ای که به خواستگاری آمدن، من اگر نظر من مهمه، من میخوام ازدواج بکنم، من با این ازدواج راضی نیستم. پسر هم باید همین رقم باشه. ما متاسفانه گاهی در مشاوره های خانوادگی نگاه میکنیم که یک دختر در این قسمت او حرف دلش نگفته. بله، با این که دوست نداشته، رغبت نداشته، به خاطر گفتن بزرگترها، مادر، پدر، که دیگه مثل یه خواستگار پیدا نمیشه، یا وضع مالی خوبه، ازدواج کنی خوب میشه، بچه بیاری خوب میشه، ازدواج کرده. متاسفانه بعد از فوت پدر یا بعد از فوت مادر و احساس استقلال نسبی، این دختر بعد از 10 سال، 15 سال، میبینیم که دچار مشکل شده، بیمیلی خود ابراز کرده. در اون موقع که باید انتخاب میکرد، شرم و حیا مانع شده، که شرم و حیا هم فرموده شرم و حیای کاذبی. بله، حالا دچار مشکل شده. به اینجی در حقیقت ظلم به او بچه هم میشه. او بچه جوانی خودش گذاشته. و بچه با چه عشق و امیدی به این زندگی دل بسته، هزینه صرف کرده، و ای بس اولادی به دنیا آمده، این ظلم به اولاد شده، ظلم به او بچه شده، و ظلم به این دختر هم شده. البته خود این دختر در واقع مقصر نسبت به خودش، به نسبت به عمر او بچه و اولادم اگر باشه که مقصره. پس بنابراین نکته دیگه اینه که زن باید مثل این زن شجاع باشه، بیان بکنه. نکته سوم هم اینه که پدرها دقت بکنن که خداوند این اجازه را نداده به اونها که بدون رضایت دختر نپرسیده، دختر خبر نداره، او را به عقد کسی در آوردن. و این متاسفانه در بعضی از نقاط مملکت ما دیده میشه که این سنت نادرستیه، پیامبر به این سنت راضی نیست. استاد، در یک جای صحبت‌هایتون فرمودید که پیامبر به دختر فرمود که خب ایره که رغبت نداری، قبول نداری، برو انتخاب دیگه بکن، یک کسی دیگر پیدا بکن، انتخاب بکن. سوال میسته که دختر میتونه باز بدون اجازه پدرش ازدواج بکنه یا خیر؟ بله، سوال خیلی خوب فرمودین. در ارتباط با ازدواج دختر بدون رضایت یا با رضایت پدر، دخترها فرق میکنن.
اگه یک دختری هست که یک بار ازدواج کرده و شوهر او از دنیا رفته یا به دلایلی از شوهر خود جدا شده و طلاق گرفته، بعد از عده که سپری میشه این میتونه دوباره ازدواج بکنه و نیازی به اجازه پدر نداره، یعنی انتخاب میکنه. بس ما ازدواج اول است. بله. نسبت به این قسمت که الان گفتم که یک بار ازدواج کرده، ای آیه شریفه میفرماید که و اذا طلقتم النساء، وقتی زن طلاق دادین، فبلغن اجلهن، و مدت اونها سپری شد، عده سپری شد، فلا تعذلوهن، اونها رو ممانعت نکنین، ان ینکحن ازواجهن، که با همسرانی که دوست دارن، با مردی که دوست دارد ازدواج بکنه، اذا تراضوا بینهم بالمعروف، اگر که با هم راضین و در حد شأن هم دیگه هستن. اما نسبت ازدواج های بعدیه، ولی بحث ما ازدواج یعنی که در باکره هست. بله. در اون موقع ازدواج اول در باکره هست. در این قسمت فقها ها میفرماین که اجازه پدر لازم هست نسبت به دختری که ازدواج نکرده. پس ای انتخاب و اختیارم روشن‌تر بسازه نستد. بله. اینجا اجازه پدر لازم است، از این طرف حق انتخاب اختیار داره. چی شدی؟ بله، خیلی جای حساسیه، اینجا یکم دقت بکنیم. اجازه پدر از باب تأدب و احتیاط شرطه، با دو تا قید، یعنی این دو تا قید اگر باشه اجازه پدر شرطه. قید اول ایه که پدر در دسترس باشد. بنابراین اگر یک زمانی هست که پدر به مسافرت رفته، هیچ رد و پی از پدر نیست، مفقود شده، یا در منطقه‌ای هستیم که دسترسی به ارتباط با پدر وجود نداره، به این دختر هم نیاز به شوهر داره، یک شوهر مناسب و همکف او هم پیدا شده، اینجی فرمودن که اجازه پدر ساقط میشه. نه. یا در جایی که پدر حضور داره اما اصلا کار نداره به خانواده، فرض کنیم ترک خانه کرده، اصلا میگه کار من به این خانواده و این دختر و این پسر و این زن ندارم و بیمسئولیته، اونجا هم ساقط میشه. یا ای که نه، در خانه خودش هست پدر، یک خواستگار بسیار خوبی هم آمده از لحاظ تحصیلات، فرهنگ، اخلاق و شؤونات اجتماعی، همکف و این دختر هست، پدر بی دلیل بدون دلیل ممانعت میکنه، میگه نه این نباید بی بدین، من راضی نیستم، مثلا باید بدین، فرض کنیم به پسر برادرمه مثلا، نرز میکنیم. اگر بدون دلیل پدر از مخالفت کرد، شرط ساقط میشه، این شرط ساقط میشه. بنابراین در به طور معمول که گفتن اجازه پدر شرط بر دختر در ازدواج، با همین قیدها پدر از ای که خواستگاری آمده ممانعت نکنه اگر همکف او هست و کارشکنی نکنه. بله. اینجیه که پدر اجازه میده، منتها با وجود همه اینها ای اجازه با رضایت دختر دوتا باید با هم باشه. بله. هم دختر هم پدر باید اجازه بده، هم دختر راضی باشه به این ازدواج. اجازه پدر باشه دختر راضی نباشه، باز او عقد بله. درست نیست. حالا اگه در صورت پدر نبود، آره کسی دیگه هم هست که بازی حق داشته باشه که بعد از او اجازه بگیریم بخیر. جد پدری، یعنی پدر بزرگ پدری، او هم این حق داره. اگر این دو نفر نبودن، نه دیگه برادر و مادر و کاکا و عمو و اینها دیگه حق نداره. شرط ساقط میشه. خیلی عالی، تشکر. بیننده های عزیز و گرامی، مثبت 964-780-255 کیل 13 پل ارتباطی میان شما و برنامه با وقت بیداری هست. میتونید گوشی‌های همراهتان را بردارید، هر سوال و یا هر گونه انتقادات و پیشنهادات دارید از طریق ارسال پیامک در صفحه واتساپ ما با ما در میان بگذارید. و همچنین تشکر میکنم از بیننده عزیز ما که با شماره مثبت 9370 و 4 رقم آخر شمارهشان 3365 تماس داشتن و سوال داشتن. سوالشان را کارشناسان محترم در خصوص صفحه خودشان برشان پاسخ دادن. تشکر. استاد، با این فرض که دختر در هنگام ازدواج عاقله هست، رشیده هست، توانای تشخیص را داره، میتونه خوب را از بد به صورت بسیار خوب تشخیص بده، که معمولا همینطور هست دیگه. فعلا الحمدلله ازدواج زیر سن کم داریم، ازدواجی که دختر رشیده و عاقله نباشه خب در حدی صفر است، شاید هیچ نداشته باشیم، اگر داشته باشیم خیلی کم. با این شرط چی میشه؟ فلسفه و علت ایره که پدر باید بازم حتما اجازه بده چی میشه؟ چی هست فلسفه اجازه؟
بله ماشاءالله، سوال بسیار خوب و کلیدی فرمودین. در اینجی سه تا حکمت یا فلسفه میتونه بیان بکنیم که علما گفتن که با وجودی که دختر رشیده هست، عاقله هست، تحصیل کرده هست و باز اجازه پدر شرط باشه، یک حکمت و فلسفه او اینه که مردها غالبا حس شکارگری دارن. یعنی چی؟ یعنی از یک جمال یک دختر که خوشنا میاد، از یک زیبایی دختر که خوشنا میاد، اینا حس دارن که او رو به خودشون شکار بکنن، یعنی تصاحب بکنن. و از طرف دیگه در دخترها به خاطر اون بعد عاطفی زیادی که خداوند در نهاد اونها به جهت مصالح قرار داده که بعداً در فرزند پروری و اداره خانه خیلی مؤثره، حس اعتماد سریع به وفاداری مرد دارن. یعنی با 4 تا حرف خوب و به ظاهر زیبا، با یک وعده هایی که نسبت به آینده من این رقم میکنم، این رقم زندگی میسازم، تو رو خوشبخت میسازم، زود غالبا این رقمه که زود باور میکنن و به وفاداری مرد اعتماد میکنن. و اگر به همین ظاهر اکتفا بکنیم، میبینیم که متاسفانه غالب اوقات وقتی برخی از مردها جوری هن که او غرضشان حاصل میکنن. بله استاد، خب این درستی که مثلا مرد با چشم خود میبینه و انتخاب میکنه و زنم خب بیشتر که بیشنو از گوش خود با توجه به شنیده های خود، ولی بحث ما یه است که یک دختر عاقل هست، یک آدمیه که تشخیص داده با عقل خود یک انتخاب کرده. آفره. در اینجا چی؟ خب همین با عقل خود انتخاب کرده، اینه به خانواده خود معرفی میکنه. بله خانواده هم بررسی میکنن. خب خانواده هم که خلاف عقل نمیگن دیگه. بحث ما همینه که وقتی دختر عاقلانه انتخاب کرده، احساسی، یک مثل یک صافیه. شما گاهی دیدیم که مثلا یک جایی میریم شما رو تلاشی میکنن، بازرسی میکنن، چند تا به تعبیری مرحله گذاشتن. بله. که از این مراحل رد بشین. این در حقیقت برای اطمینان دادن بیشتره. یعنی فرض میکنیم یک دختر عاقله، رشیده، تحصیل کرده، یک پسر انتخاب کرده، اینها گفتگوهایشون هم مثلا احتمالاً انجام داده باشن، یک کنترلگر دیگری، یک صافی دیگری قرار داده به نام اجازه پدر، که پدر هم چک بکنه، نگاه بکنه بله. ای پسر نکنه یک وقتی او حس شکارگری او یا لذت طلبی او بوده، هوسرانی بوده، خدای نکرده سابقه سوی نداشته باشه. خب آخه یک زندگی عمره. بله. و ای هم هست که یک داماد که به یک خانه تشریف میاره و دامادی خانه میشه، در حقیقت مثل یک عضو خانه میشه. پس برای خانواده هم مهمه که اینا تصمیم گیرنده باشن. خب وقتی پدر نگاه میکنه این دختر عاقله هست، رشیده، و انتخابش هم انتخاب خوبیه، خیلی بسیار دقیق انتخاب کرده، عاقلانه انتخاب کرده، آینده نگری کرده، اینج اگر پدر اجازه نده گفتیم ساقط میشه. بله. چون عاقلانه انتخاب کرده. اگر 1% عاقلانه نبود، احساسی بود، خب این تذکر میده پدر به او و او را آگاه میسازه. با دلیل باید بیان بکنه. با دلیل اگر بیان کرد، خب عقلم همین اقتضا میکنه و او دختر هم طبعا میفهمه، متوجه هست که سزاوار همینه که اونی که عقل میپسنده و تجربه ثابت کرده همونو بپذیره. پس بنابراین اگر دختری عاقلانه انتخاب بکنه، پدر هم باید بپذیره با ادله. بی جهت اگر رد بکنه دیگه اجازه شرط او ساخت میشه. خیلی عالی، تشکر استاد. فرمودین که در سیره پیامبر این هست که از حق و حقوق زن، از حقوق معنویشی است که حق انتخاب اینا رو داره. این فرهنگ در قبل از اسلام در ملل های دیگه چگونه بوده؟ آیا یک چنین حق را زن داشته که آزادانه انتخاب همسر بکنه؟ خیر، متاسفانه وقتی به تاریخ مراجعه میکنیم، ببینیم برخورد ملت های دیگر یا برخورد عرب در زمان جاهلیت قبل از اسلام و قبل از پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم، برخورد یک کالا بوده. یعنی اصلا به رضایت دختر و رضایت زن توجهی نمیکردن. به عنوان نمونه که قرآن چند مورد رو بیان میکنه، اشاره میکنم،
که اینا تکه های از تاریخ و بسیار هم دردناکه. به. یک روشی در بین عرب مرسوم بود که وقتی یک فردی از دنیا می رفت، یک مردی از دنیا می رفت و ای اگر همسری داشت، پسر بزرگ او خانواده یک پارچه بر سر ای زن منداخت، همسر پدرش، البته به شرطی که مادر او نبود، یعنی نامادری او بود، یک پارچه بر سر او منداخت به ایر تصاحب میکرد، به این معنی که اگر زیبا بود به عنوان همسری خود او را انتخاب میکرد، با او این همسر او میشد، با یک قبلا همسر پدرش بود، همسر پدر بوده، بدون مهریه، بدون حق و حقوق، و اگر نمیپسندید یا زیبا نبود، او را به همسری کسی دیگری در می آورد، باز مهریه او را به خودش میگرفت. در حقیقت اینجا رضایت زن، یعنی تمام اختیارات دستی پسرش، پسر بزرگ بود، بله، یعنی انتخابی برای زن نبود، حق اختیاری نبود که آیا رغبت داره رغبت نداره. اینه که قرآن کریم در دو جا به این نکته اشاره فرموده، یکی این که در سوره نساء آیه 19 هم فرموده لا یحل لکم ان ترثوا النساء، حلال نیه شما نساء رو به عنوان ارث، یک کالا که نیه که زن به ارث ببرید. یا فرموده ولا تنکحوا ما نکح آباؤکم من النساء، زنی که پدر شما با او ازدواج کرده و نکاح کرده، حق نداریم با او شما ازدواج بکنیم. به ایره شریعت نهی فرمود، الا ما قصر، مگر او کسانی که در زمان قبل در جاهلیت این کار کردن، انه کان فاحشتن، این کار بسیار زشتی هست، و مقتن و ساء سبیلا، این قبح شرعی داره، قبح عرفی داره و قبح عملی داره، بنابراین یک سنت بسیار غلط بود که در او اختیار زن مطرح نبود. یک سنت غلط هم این بود که گاهی اگر یک مردی از یک زنی خوش او می آمد، هرچند که همسر داشت، ای با او به میتونست قرارداد ببنده، اینا زن خود عوض بکنن، یا للعجب، یک ماه دو ماه، به این میگفتم نکاح البدل، نکاح البدل، این اصلا رضایت زن مطرح نبود که از زن بپرسن تو راضی یا نه، طبعا بر روح زن بسیار فشار میاره. بله خب، یک کرامت انسانی رو زیر پا گذاشتن. متاسفانه این فرهنگ ها بود که اسلام برای فرهنگ ها و سنت های غلط خط بطلان کشید. بسیار عالی، خیلی عالی، تشکر استاد. بیننده های عزیز و گرامی، به اتفاق هم میان برنامه کوتاهی را میبینیم و دوباره ما را همراهی کنید. خدایا به تو پناه میبرم از این که در آراستن صورتم چنان مشغول شوم که از اصلاح سیرتم باز بمانم. خدایا سیرت را تو میبینی و صورت را دیگران، شرم دارم از این که محبوب دیگران باشم و منفور تو، پس خدایا تو خوش صورت و خوش سیرتم کن که اول محبوب تو باشم، مرا قلبی ده که سراسر آن را وجودت فرا گرفته باشد، چنان خون در رگم جاری باش که مکانی برای ناامیدی نماند. خدایا خدای مهربانم، دلم را به تو می سپارم تا از عمق جانم بزدایی هرچه حائل است بین من و خودت، همه آنچه از منیت و نواقصم در من است را از من بگیر و ببخشای بر من از عشق و الطاف بی پایان خودت، چنان همیشه که بخشیده‌ای مرا رها ساز، مرا رها ساز از بند هرچه غیر خوبی و نیکی در وجودم هست و پر کن خالی درونم را با عشق ناب الهی خود
که جز این نتوانم نیک بمانم و مهر بیفشانم. نرسد دیده بدبین به تو ای وادی عشق، که زهر آبله پا نگرانیم تو را. بیننده های عزیز گرامی دوباره خوش آمدید. خوشحالم که همچنان بیننده های خوبی چون شما داریم و در کنار کانون گرم خانواده هادی تیوی رو بدیدن انتخاب کردید. با برنامه با وقت بیداری در خدمت شما هستیم و در محضر جناب استاد رمضانی. جناب استاد دوباره سلام عرض میکنم خدمت شما و فرمودید از حق و حقوق معنوی زنی است که حق انتخاب و اختیار داره. بفرمایید که آیا حق معنوی دیگر هم دارد یا خیر؟ بله، حقوق معنوی زن بسیار است. من یک حق دیگر هم اشاره میکنم، هرچند که در بحث حق اختیار باز اختیارات دیگری هم هست، اختیار بله. شغل، اختیار محل زندگی، که اونها باز شاید در ضمن حقوق اجتماعی بیان بشه. یکی از حقوق معنوی زن که بسیار هم زیبا هست، حق تحصیل علم و دانش است. بله. یک داستان بسیار زیبا در روایات مسیره پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم نقل شده. این داستان را کتاب های زیاد نقل کردن، مثلا در کتاب صحیح بخاری که از کتاب های معروف عامه هست. این حدیث و این داستان در جلد 8 صفحه 149 این کتاب نقل شده. باب و تعلیم النبی صلی الله علیه و آله و سلم امته، یک بابی هست که پیامبر امت خودش تعلیم داد. عن ابی سعید، یک فردی به نام ابی سعید نقل میکنه که جاءت امرأتون الى رسول الله صلی الله علیه و آله، یک زنی پیش پیامبر مشرف شد. فقالت یا رسول الله ذهب الرجال بحدیثک، گفت ای پیامبر مردها همه علوم گرفتن، همه احادیث یاد گرفتن، قرآن یاد گرفتن، معارف یاد گرفتن، چیزی برای ما باقی نمانده، ما چی بلد نیستیم. فجعل لنا من نفسک یوما نأتیک، یک روزی هم برای ما زنها قرار بده که ما به محضر شما مشرف بشیم. فی تعلمنا مما علمک الله، به ما تعلیم بده، به ما علم بیاموز از آن علومی که خداوند به شما تعلیم داده. خیلی زیبا صحبت کرد. فکر میکردن که چون این حق و حقوق را ندارن. و این منتظر بود که پیامبر چه میفرماین، آیا به اونها یک فرصت تعلیم داده میشه. فقال صلی الله علیه و آله و سلم اجتمعن فی یوم کذا و کذا و فی مکان کذا و کذا. آقا فرمودن هیچ مانعی نداره، با تمامی مسئولیت ها و مشکلاتی که گرفتاری هایی که هست، شما در یک روز در هفته مشخص فرمودن، در مکان مشخص، در زمان مشخص همه جمع بشین و من به شما علم تعلیم بدم، به شما معارف تعلیم بدم. فاجتمعن فأتاهن رسول الله صلی الله علیه و آله فعلمهن مما علمه الله. زنها در اون مکان خاص جمع می شدن، در اون زمان خاص جمع می شدن و پیامبر تشریف می آوردن، به اونها کلاس خصوصی و تعلیم معارف از آنچه خداوند به پیامبر علم عنایت کرده بود، پیامبر به او بانوان مکرمه تعلیم میدادند. بنابراین این یک حق معنوی زن هست که بتونه به عالی‌ترین درجات علمی و معنوی و معرفتی نائل بشه. این حق نمیتونه کسی منع کنه یا بگیره. بله، خیلی عالی. همچنان یادآوری بکنم خدمت بیننده های عزیز و گرامی که مثبت 964-780-255-413 در اختیار شما هست. میتونید گوش های همراهتان را بردارید. هر سوال و یا هر گونه انتقادات پیشنهادات دارید، از طریق ارسال پیامک در صفحه واتساب ما با ما در میان بگذارید. همچنان از شما دعوت میکنم که آدرس های ما را در صفحات اجتماعی چون آپارات، فیسبوک، تلگرام، اینستاگرام و یوتیوب فراموش نکنید و حتما گزینه های لایک کردن، خوش داشتن و پسندیدن را فشار دهید تا اینکه معنویت در زندگی شما خوبان همیشه بیمه شده باشد. و همچنان جا دارد تشکری بکنم از بیننده عزیز ما با شماره مثبت 93 79 4 رقم آخر شمارهشان
1388 تماس داشتن و سوال داشتن. همچنان سوالشان رو هم بیننده های عزیز ما، کارشناسان محترم ما در خصوص صفحه خودشان جواب ارائه کردن. استاد، سخنی هم از پیامبر، توصیه هم از پیامبر در رابطه به ای که زنانم برن به سمت کسب علم و دانش گفته شده و شنیده شده خیر؟ بله، سخنان بسیاری از پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم در این زمینه آمده. یک حدیث بسیار معروفی هست که تمام بیننده های محترم شاید این حدیث حفظ باشن، که در کتاب های مختلف این حدیث نقل شده که طلب العلم فریضه علی کل مسلم، طلب علم واجب هست، فریضه هست، لازم هست بر هر مسلمانی. این گفتن مسلمان ای زن و مرد شامل میشه. به این قرینه که در برخی از روایات اتفاقا در ادامه این واژه مسلم، مسلمه را ذکر کردن در کتاب شریف مشکات الانوار صفحه 133 داره که قال رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم طلب العلم فریضه علی کل مسلم و مسلمه. تشویق فرمودن، نه تنها این حق را گفتن شما دارین، ترغیب کردن، تشویق کردن و همی بود که مردم و جامعه از او حالت جهلی که در قبل از اسلام داشتن ببینیم به معرفت رسیدن، به تمدن رسیدن و همه مشتاق علم شدن. این تشویق های پیامبر بود. پس هم در سیره عملی پیامبر میبینیم، هم در سیره گفتاری پیامبر دعوت به علم و احترام به حق تحصیل ما نسبت به زنها مشاهده میکنیم. بسیار عالی. استاد، در زمان پیامبر و یا بعد از پیامبر، یعنی بعد از پیامبر که میگیم منظورم در صدر اسلام، زنان بودن که مثلا به سمت علم و دانش رفتن و یا در مثلا علم خاصی سرآمد بودن؟ اگر بودن چند نمونه ای اشاره بکنیم. بله، اتفاقا وقتی ما به تاریخ مراجعه میکنیم میبینیم از زمان خود پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم تا زمانهای بعدی بسیاری از زنان متدین و جامعه اسلامی در علوم مختلف اینها تلاش کردند و سرآمد شدند. من به عنوان نمونه چند مورد را اشاره میکنم. در علم روایت حدیث فردی بانویی هست به نام دختر قیس ابن ابی سلت که این شخص میگن روایت فراوانی از پیامبر نقل کرد و حتی عده ای از تابعان، یعنی نسل دوم بعد از اصحاب، بعد از صحابه، نسل دوم تابعان میگن، شاگرد او بودن، نزد او تعلم میکردن و از او نقل حدیث میکردن. یا در علم پزشکی، در علم پزشکی در داستانهای فراوان داریم که الا فرصت اونی شاید در حق اجتماعی اشاره بکنیم، که در جنگ ها یک خیمه پیامبر مهیا میکردن و این خیمه برای تداوی مجروحان بود. بله. مجروحانی که در بین جنگ جراحت می داشتن، یک زن در او خیمه تشریف داشت و یا دو تا یا یکی اینها به مداوای بیماران و به تعبیری مجروحان می پرداختن. فردی به نام رفیده یا فرد دیگری به نام کعیبه دختر سعد، اینها و اشخاص مثلا از این دستیات بودن، اینا علم پزشکی بلد بودن، به مداوای مجروحان می پرداختن. پس یا... استاد ببخشین، این بحث را که امروز هم میگن طبیب محرمه، یعنی در زمان پیامبر موضوع بوده دیگه. خب در جنگ که بیشتر مردا مجروح می شدن، در اینجا هم زنا می آمدن برای مثلا طبابت. بله، خب اتفاقا این سوال بسیار خوبه که فرمودین، که پیامبر با علم آموزی و طبابت و اینها هیچ مشکلی نداشتند و ممانعت نمی‌کردند با حفظ همون حجاب و رعایت شؤون اسلام. زن با پوشش لازم حاضر می‌شد و مداوا می‌کرد. من ای وجود نداشت که مثلا این زن به یه قسمت زخم این مرد دست بزنه یا مثلا دستمالی ببندد یا زمادی ببندد. اینا من هر طبابت توانش داره و لازم هست. لازم هست. بله. در علم سیاست و جامعه شناسی ما در تاریخ میبینیم که بانوی مکرم ام سلمه نسبت به علوم مسائل سیاسی زمان خودش و علوم جامعه بسیار آگاه بود، زن خردمندی بود. بله. یا در علم خطابه و فن بیان، سخنوری، بسیار ما زنان خطیب داشتیم که اینا سخنور بودن. بلاغات النساء کتاب های مثلا هست که اینها خطابه های این زنها را نقل کردن. یک فردی به نام اسماء دختر زید ابن سکن انصاری خطیب بسیار توانا بود به
به جهت تدین و خرد و دانش و خطابه او معروف شده بود به خطیبت النساء، خطیبه زنها. و فرد دیگری به نام شفاعی هم در خطابه و در علم و دانش سلام بود. یک خانه داشت این دخت شفا که این خانه خودش هم مدرس کرده بود، یعنی مدرسه کرده بود و در این خانه به تعلیم زنها می پرداخت. یا در علم تفسیر، در علم فقه، در علوم مختلف تاریخ، ابن حجر در کتاب الاصابه تعداد 1552 زن را نام میبره. در علوم مختلف، تفسیر، فقه، پزشکی، تاریخ، اینا نام اینها در این کتاب آمده. یا ابن عسیر در کتاب اسطلقابه بیش از 1000 نفر از زنها را نام میبره که در علوم مختلف اینها تبحر داشتن به اینا دادن و رفتن به کسب علم و سرامت شدن، سرامت بودن، به اینها خدمت کردن به جامعه خودشان. پس این فرهنگ علم آموزی، رسیدن به قله های دانش و فهم معارف حق زن هست و نمیتونه کسی حق بگیره، منتها با همو حفظ شؤون دینی و رعایت پوشش لازم. بسیار عالی استاد، همچنان وقت داریم اگر صحبت مانده که در سوال های ما نبوده شما لطف کنید بفرمایید. اتفاقا من این فرصت غنیمت میشمارم، گاهی در بین بانوان مکرمه ببینیم سلسله ای از بانوان بسیار جلیل القدر، اینا راویان یک حدیث شدن که همه آدم های بسیار پرهیزگار، آدم های بسیار مطمئن در بحث رجال که بس میکنم میگم این رجال ثقه هست، عادل هست، در بین زنها هم ما این بحث داریم داشتیم و بوده. بله، مثلا ام سلمه در علم رجال از ایشان به عنوان یک راوی حدیث چی شده بیان شده که این شخصیت 378 تا حدیث از پیامبر این شخصیت نقل کرده و ثقه هست، یعنی مورد اطمینانه. یا در یک روایت داریم به نام فاطمیات، فاطمیات یک روایاتیه که سلسله همه فاطمه هستن. بله، جمع فاطمه ها. این مثل همو سلسله ذهب که همه امامان معصوم، اون حدیث وجود مقدس امام هشتم که فرمودن در نیشابور، او حدیثه که من از پدرم شنیدم، از پدر پدر تا میرسه به پیامبر و جبرئیل که کلمت لا اله الا الله حسنی که از خداوند نقل میفرماید. لا اله الا الله دژ منه، کسی که داخل دژ بشه از عذاب در امانه. بعد گفتن به شرط ها که من از شروط اون هستم. اینجی هم ما روایات متعدد داریم که نقل اونها را از طریق فاطمات، فاطمیات نشده. من به اندازه که فرصت باشه یکی دو مورد خدمت شما اشاره میکنم. در یک حدیث بسیار زیبا، بانوی مکرمه وجود مقدس حضرت معصومه در این سلسله قرار دادن. ان فاطمه بنت الامام ابوالحسن الرضا، از وجود مقدس امام رضا دختری به نام فاطمه، این حدیث نقل میکنه. ان فاطمه بنت موسی بن جعفر، از فاطمه معصومه، از معصومه. ان فاطمه بنت صادق جعفر ابن محمد، از دخترشون دختر امام صادق. ان فاطمه بنت الباقر محمد ابن علی امام باقر، هم دختر من فاطمه داشتن. این جالبه که اهل بیت دختری به نام فاطمه داشتن، این نام رو حفظ میکرد، چه این که علی هم در بین فرزندشان بوده. خب ان فاطمه بنت سجاد علی ابن حسین علیه السلام، زین العابدین. ان فاطمه بنت الحسین علیه السلام. ان زینب بنت امیر مؤمنین، از حضرت زینب، زینب کبری سلام الله علیها. ان فاطمه بنت رسول الله، از فاطمه زهرا سلام الله علیها، که قالت، ایشان فرمود، قال رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم الا من مات على حب آل محمد مات شهید. اگر کسی با دوستی اهل بیت از دنیا بره، این دوستی اهل بیت همراه با عمل حفظ بکنه تا زمانی که از دنیا میره، ثواب شهید خدا به او مرحمت میکنه. این زنان بزرگوار این حدیث شریف نقل کردن. یا حدیث دیگری که باز اونم در سلسله فاطمیات قرار دادن. چقدر فرصت داریم؟ دارم، همچنان وقت داریم. که علامه امینی هم این حدیث رو نقل کردن، میگه حدثتنا فاطمه و زینب و ام کلثوم بنات موسی بن جعفر، سه تا از دخترهای موسی بن جعفر این حدیث نقل میکنن.
به نام فاطمه و زینب و ام گلثوم. قلنا ای سه نفر فرمودن حدثتنا فاطمه تو بنت جعفر، ما از دختر امام صادق به نام فاطمه این حدیث نقل میکنیم که ایشون فرمود حدثتنی فاطمه بنت محمد ابن علی، که ایشان از دختر امام باقر فاطمه نقل میکنن. حدثتنی فاطمه بنت علی ابن حسین، که ایشان از دختر امام سجاد فاطمه بنت سجاد نقل میکنن. حدثتنی فاطمه و سکینه ابنت الحسین، که ایشان از دو دختر امام حسین، هم فاطمه و هم سکینه، دو نفر اینجا راوی میشن راوی حدیث. ان ام گلثوم بنت فاطمه، از ام گلثوم دختر فاطمه زهرا سلام الله علیها. ان فاطمه بنت رسول الله صلی الله علیه و آله، باز میرسه به فاطمه زهرا، یعنی از این سلسله آخر میرسه به فاطمه زهرا سلام الله علیها. که قالت، ایشان فرمود انسیتم قول رسول الله صلی الله علیه و آله فی یوم قدیر خم. حضرت فاطمه این حدیث نقل میکنم که آیا شما فراموش کردید او سخن پیامبر در روز قدیر خم که فرمود من کنت مولا فعلیون مولا. این حدیث بسیار گوهربار روز قدیر ایشان نقل میکنند. و قوله صلی الله علیه و آله و سلم، و باز این حدیث که فرمود انت منی به منزلت هارون من موسی، ای علی شما نسبت به من به مانند هارون نسبت به موسی هستی، الا انه لا نبی بعد، مگر اینکه پیامبر بعد از من نیست، ولی او مقام ولایت و خلافت را شما داریم. باز با همین سلسله که به جهت تبرک عرض میکنیم خیلی زیبا هست، فکر میکنم دیگه فرصت به دست نیاریم، علامه مجلسی این حدیث نقل میکنن رحمت الله علیه که فاطمه دختر امام هشتم علیه السلام نقل میکنه، از فاطمه و زینب و ام گلثوم دختران موسی بن جعفر، از فاطمه دختر امام صادق، از فاطمه دختر امام باقر، از فاطمه دختر امام سجاد، از فاطمه و سکینه دختران امام حسین، و از ام گلثوم دختر از فاطمه، از فاطمه زهرا سلام الله علیها نقل میکنن که پیامبر فرمود، این حدیث معراج خیلی حدیث زیباییه، که پیامبر فرمود وقتی من به معراج رفتم اونجا یک وارد بهشت شدم، قصرهایی بود، باغهایی بود، یک قصر بسیار زیبایی بود از در سفید، بسیار تزئین شده بود، شگفتی‌های عجیبی داشت. در سردر او این جمله نوشته بود لا اله الا الله، معبود جز خدا نیست، محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم، محمد فرستاده خداست، علی ولی القوم، و حضرت امیر ولی و رهبر و سرپرست قوم و مردمان. بنابراین این شأن زن هست در سلسله روایات، این مقدسات، این روایات زیبا را برای ما نقل کرده. بسیار عالی. بیننده های عزیز و گرامی، تشکر از اینکه همچنان ما را همراهی میکنید. برنامه به وقت بیداری، برنامه تربیتی، فرهنگی و اجتماعی هست که هر شب ساعت 8 به وقت کابل تقدیم حضور گرم شما خوبان میگردد. و همچنان تکرار این برنامه هر روز ساعت 10:45 به وقت کابل تقدیم شما می شود. و همچنان برنامه روشنا که توسط بانوان و خواهران عزیز ما تقدیم می شه ساعت 1 بعد از ظهر، و همچنان بازپخش این برنامه ساعت 9:45 را فراموش نکنید. استاد 4 دقیقه دیگه وقت داریم، اگر به این معنی حسن ختام صحبت را دارین بفرمایید، در خدمت شما. عرض خدمت شما که به همون حق انتخاب یک کمی توضیح بدم. خب شاید مثلا بگم این حق انتخاب در بحث حق محل زندگی این رقم نیه. خب زن تابع شوهره، یعنی اگر یک زنی ازدواج میکنه با یک مردی کجا زندگی بکنه؟ بگن هر جایی که شوهر او زندگی کرد. به خب این شما میگیم حق انتخاب داره، این حق انتخاب کجا رفتی؟ اینجی بسیار نکته ظریفیه، دقت کنیم. به این رو ببینند های محترم عرض میکنم که این مسئله بسیار مهمه. میتونه زن همون اولی که عقد میبنده شرط کنه، بله، که ما باید کجا باید زندگی بکنم. داماد محترم، آقای محترم، من با شما زندگی میکنم، ولی شرط اینه که من
در فلان شهر باشم، من از این شهر بیرون نشم، من از این شهر بیرون نسازی، من دوست دارم در کنار پدر مادر خود باشم، دوست دارم در کنار این مرقد شریف امام هشتم باشم، دوست دارم مثلا در این سرزمین پدری خود باشم، دوست دارم در این منطقه خوش آب و هوا باشم، هر دلیلی که داره میتونه شرط کنه. و این نکته مهمیه که بسیاری از اشکالات با همین شرط ضمن عقد حل میشه. مثل این که فرض کنیم میگن که خب طلاق به دست مرده، در بحث ازدواج که شما میگیم حق داره، حق انتخاب داره، حالا زن نمایی به این مرد زندگی بکنه، مرد فرض کنیم معتاد شده، خرجی نمیده، لت و کوب داره، اخلاق بسیار ناروا داره، خدای نکرده، و زن باید بسوزه و بسازه، شما میگیم که حق انتخاب داره، حق انتخاب کجا رفت؟ این هم باز میگه که حق انتخاب برمیگرده به موقعی که عقد میکنه، در اونجا باید شرط بکنه. یعنی تمام او پیشبینی های آینده ای که میگیم که دختر باید اجازه پدردن باشه، برای همین نکته های اتفاقا گاهی پدرام یادنا میره و به همو اعتمادی که مثلا قدیم بین همه جامعه بود و متاسفانه فعلا این اعتماد ها کم رنگ شده چون انسان ها فرق کردن، باید احتیاط کنیم. این چیزا میتونه تمام او چیزهایی که بعدن احتمال میده که برای اون مشکل ساز باشه، مثل اینکه خدای نکرده این داماد معتاد بشه، خدای نکرده این داماد یک کسی باشه که لت و کوب داره، مشکل روحی روانی داره، خرجی نمیده، یک کسی هست که هوس باز هست، یک کسی هست که حالا گرفتاری مختلف، میتونه همون اول شرط کنه که اگر یکی از این تخلفات صورت گرفت و اثبات شد، من وکیل باشم که برای زندگی خود اختیار داشته باشم، انتخاب بکنم، حق انتخاب. استاد یک وقتی یادش رفت این شرط نکرد، مثلا خب یک جایگاه و منزلت را داره هر کس، یک زندگی اجتماعی داره، یک زندگی فردی داره، این خانم از یک جایگاه اجتماعی بالایی برخوردار است، این دارای یک بعضی چیزها را در شأنش نیست، مثلا یک زنیه که مثلا دختر یک آدمی بزرگواره، یک آدمی مثلا پولداره، یک آدمی جایگاهی مثلا اجتماعی داره، جایگاهی سیاسی داره، در شأنش نیست که مثلا در یک خرابه باشه، یعنی بعد در اینجا میتونه بگه که آقا نه ما نمیخوایم با تو برم در یک خرابه، در اینجا مثلا از شأن ما به دور است که ما با این جایگاه برم در این جای در این خانه ایرک تو برم گرفته در زندگی بکنم. خب این دو صورت داره، ای همو اول عقد میتونه شرط کنه. خب این نشد یک خب شرط در رفت. بله اگر که شرط نکرده اتفاقا از جمله نفقه حساب میشه خانه مسکن، باید در حد شأنش باشه. بله. اگر شرط هم نکرده باشه به یک جای ببره که در حد شأن او خانم نیه و او بانوی محترم نیه، میتونه اعتراض کنه به حاکم شرعی که این جزء نفقه، چون نفقه شامل خوراک، پوشاک، درمان و مسکن میشه، میتونه بگه این مسکن در حد شأن من نیه. حالا کارشناس مراجعه میکنه، اگه در حد شأنش نبود شوهر باید محل مناسب ملزم یکی خانه دیگه پیدا کنه. خیلی ممنون، تشکر استاد، ان شاءالله خیر سلامتی بدر خیرهایتان باشه، در حق ما بیننده ها دعای داشته باشی. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. البته من قبل از دعا اشاره بکنم که انشالله بانوان محترم از این حق آزادی و انتخاب به نحو احسن در راه رشد و درست استفاده میکنن. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. اللهم عجل لولیک الفرج، خداوند فرج امام زمان معجل بفرما، گرفتاری از کل بشر، از کل مسلمین برطرف فرما، عاقبت امر همه ما ختم به خیر بفرما. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. خیلی ممنون. دعا می کنم غرق باران شوی، چو بوی خوشی یا سریحان شوی، دعا می کنم در زمستان عشق بهاری ترین فصل ایمان شوی. بیننده های عزیز و گرامی، سپاس از اینکه تا این دم با ما همراه بودید. این بود برنامه امشب وقت بیداری که تقدیم حضور گرم شما خوبان گردید. تا برنامه بعد همه تان را به الله پاک و به همتا می سپارم. ایام به کامتان، وقت خوش، خدا نگهدار.